با حال کسی با من در تدوین این 17 ماده انقلاب شریک نبود و هرچی آمده از فرماندهی به پایین صادر شد، ولی من که ابدی نیستم و برای تأمین مطمئن آینده مملکت سازمان‌های ما باید داشته باشیم که ثمره انقلاب ایران، ثمره کارهایی که در این چند سال انجام شده، ای را نه فقط تثبیت و نگهداری بکنه بلکه ریشه دارتر و عمیق‌تر انجام بده. شاه 11 اسفند یک کنفرانس خبری تو کاخ نیاوران گذاشت و در حالی که دست به جیب ایستاده بود گفت کسی که وارد این تشکیلات سیاسی نشه و معتقد به 3 اصلی که من گفتم نباشه 2 تا راه براش وجود داره: یا به تشکیلات غیرقانونی وصله، یعنی به اصطلاح خودمون توده‌ایه، یعنی باز به اصطلاح خودمون بیوطنه که اونجاش یا زندون ایرانه، یا اگه بخواد فردا با کمال میل بدون اینکه حق عوارض بگیریم گذرنامش دستشه و میتونه بره.